درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر و مادر گرامی هستم با 62مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان و 18مین قسمت از داستان سیاوش. میریم پیش پدر و مادر گرامی. هومر جان درود بر شما. ای ذره ذره هستی من از وجود تو، ای تار و پود من همه از تار و پود تو. شرمنده‌ام که با همه جان سختی و تلاش، پاکی نگشتم که شود پایسود تو. آبی نبودم که خاک تو را بارور کنم، یا آتشی که دود شود پیش دود تو. اینک هوات در دل من همچو آتشی است، کابی نمیزند به روی بدون سجود تو. ای کاش همچو باد صبا دم بهار، آیم به سوی میهن و بینم گشود تو. و ای کاش همچو مرغ سحر بال و پر زنم، تا صبح دم دوباره بخوانم سرود تو. یا بلبلی چو خواجه شیراز پی کنم، تا جای من بساز کند چنگ و رود تو. یا پرکشان با اوج دماوند بگذرم، یا سینه تر کنم زنم زنده رود تو. یا خویشتن به دامن خورشید در کشم، تا آتشم زند به تن از بحر سود تو. بحر سلامت تو بسوزم سپندوار، من خاک گردم و نشود کم وجود تو. صدها هزار همچو گرفتار شود فدا، خواهم که هیچ کم نشود از خلود تو. هرچند از میان همه اهل روزگار، تنها به چشم اهل هنر رفته دود تو. ما را هر آنچه بود و نمود از کمال توست، جانم فدای هر که بود و نمود تو. ایران را میگوید. با درود آفرین بر تو افشین بسیار گرامی، و با درود آفرین بیشتر بر همیهنان بسیار گرانمایه‌ام، به ویژه آن گروه از فرزانگانی که در این نشست‌های هفتگی سرریز مهرشان را بر سر تو و بر سر من می‌افشانند. سرودی را که در سرآغاز سخن ارمغانتان کردم از ایرانیار بسیار گرانمایه استاد علی حصوری بود. داستان سیاوش را تا بدانجا پی گرفتیم که پیران پهلوان بزرگ توران و وزیر کاردان افراسیاب سیاوش را به زناشویی با دختر خود جریره برانگیخت. پس از چندی به سیاوش گفت اگرچه خوشبختی دختر من به بخت تو گره خورده است، ولی بر این باورم که تو باید با فرنگیز دختر افراسیاب پادشاه توران زناشویی کنی، تا بتوانیم آینده سیاسی دو کشور ایران و توران را بیمه کنیم. در پی این گفتگو به پیشگاه افراسیاب می رود و دیدگاه خود را با او در میان می دهد. دیدیم که افراسیاب در آغاز نمی پذیرد. می گوید خردمندان به من گفتند که نمی بایست به سیاوش دل می بستم و این بچه شیر را در دامن خود می پروردم. ستاره شناسان به من گفتند که از خاندان من و از خاندان کیقباد فرزندی زاده خواهد شد که دودمان مرا و سرزمین مرا برباد خواهد داد. بگیرد همه سر به سر کشورم، ز کارش بد آید همی بر سرم. به توران نماند برو بوم و رست، کلاه من اندازد از کین و خست. چرا کشت باید درختی به دست، که برگشت بود زهر و بارش کبست. بدو گفت پیران که ای شهریار، دلت را بدین کار رنجه مدار. کسی که از نژاد سیاوش بود، خردمند و بیدار و خاموش باد. آنچه باید بشود خواهد شد، بی آنکه تو توان پدید آوردن کمترین دگرگونی در آن داشته باشی. سرانجام افراسیاب را به پیوند زناشویی میان سیاوش و فرنگیز دلگرم می‌کند. اکنون می‌پردازیم به دنباله داستان. چو خورشید از چرخ گردنده سر، برآورد برسان زرین سپر. سپهدار پیران میان را ببست، یکی باری تیز رو برنشست.
به کاخ سیاوخش بنهاد روی، بسی آفرین خواند بر فر اوی. چون این گفت که امروز برساز کار، به مهمانی دختر شهریار. چو فرمان دهی من سزاوار اوی، میان را ببندم یکی کار اوی. سیاوخش را دل پرآزرم شد، شرمنده شد، ز پیران رخانش پر از شرم شد. که داماد او بود بر دخترش، همی بود چون جان و دل در برش. بدو گفت رو هرچه باید بساز، تو دانی که از تو مرا نیست راز. پیران نه تنها یک پهلوان رزماور و یک فرمانده بسیار شایسته سپاه و از نامدارترین رزماوران توران زمین است، مردی است بسیار خردمند، آشتی جوی، بیزار از جنگ و خونریزی های بیهوده و آزردن جان. با چنین خوی و منشی است که با اینکه دختر دلبندش جریره همسر سیاوش است، ولی میکوشد که فرنگیس دختر افراسیاب را هم به همسری سیاوش درآورد تا راه هر گونه برخوردهای خانمانسوز میان سپاهیان ایران و توران را ببندد و آشتی و آرامش همیشگی میان دو خاندان بزرگ را که از یک تخمه و یک تبارند فراهم بیاورد. چو بشنید پیران سوی خانه رفت، دل و جان ببست اندر آن کار تفت. در خانه جامه نابرید، به گلشهر بسپرد پیران کلید، یا بسپرد پیران کلید. خانه جامه نابرید یعنی انبار پارچه های نابریده و دوخته نشده گرانبها، که او بود مهبانوی پهلوان. گلشهر را میگوید که او بود مهبانوی پهلوان، ستوده زنی بود روشن روان. در اینجا نکته بسیار ارزشمند ولی ناگفته است. گلشهر همسر پیران، مادر جریره، نمی بایست تن به چنین کاری می سپرد، نمی بایست با همسرش همراهی می کرد. در نشست پیشین هم گفتم کدام مادر می تواند به دست خودش برای دخترش هوو بیاورد و برای هووی دخترش ساز و برگ زندگی فراهم کند، آن هم دختری برتر از دختر خود را. ولی گلشهر، همیهنانم، گلشهر تنها مادر جریره نیست. گلشهر بانویی است بسیار خردمند و کارآزموده. این نازنین بانو خود را مادر همه جوانانی می‌داند که بیهوده در میدانهای جنگ به دست خویشاوندان نزدیک خود که ایرانیان و تورانیانند کشته می‌شود. اگر بشود با زناشویی سیاوش، ببینید میگویم اگر بشود با زناشویی سیاوش پسر پادشاه ایران با فرنگیس دختر پادشاه توران، آشتی همیشگی میان این دو خاندان را بیمه کرد، اگر بتوان از آن همه خونریزی های دبنگانه و بیهوده به بهای هوو آوردن برای دختر خود جلو گرفت، باید دلیرانه به این کار تن سپرد، باید پیشگام شد. به باور من این گرامی مادر کلام بسیار زیبایی هم به او دادن. گلشهر در این دم تنها در اندیشه خود و دختر خود نیست، در اندیشه هزاران مادر دیگر است که با این کار آنها را از نشستن در سوگ پسران خود که در میدانهای جنگ کشته خواهند شد رهانیده است. اینجاست که میگوید که او بود مهبانوی پهلوان، ستوده زنی بود روشن روان. فردوسی این گونه ستایش ها را ارزان هزینه نمی کند. فردوسی میداند چه میگوید، که او بود مهبانوی پهلوان، ستوده زنی بود روشن روان.
فردوسی هرگز زبان به ستایش کسی نمیگشاید بیهوده، آن هم به این شایستگی و با این براسندگی. به گنج اندرون آنچه بود نامدار، گزیدند ز زربفت چینی هزار. گزیدند ز زربفت چینی هزار. زبرجد تبگها و پیروزه جام، پر از نافه مشک و داربوی خام. تبگ که در بسیاری از نسخه ها درست آمده است، همان است که ما امروزه از روی نادانی طبق میگوییم و بدتر از همه این که با تای دستدار و با قاف تازی هم می نویسیم. بن این واژه تبوک، روی سخنم با شما جوانان نیکسرشت ایرانی است، بن این واژه تبک که به نادرست طبق می نویسیم و می گوییم، بن این واژه تبوک است، با تی دوتیل و کاف نوشته می شود. فردوسی آن را بریخت تبک آورده و درست است و طبق نادرست. از این پس این کار را نکنیم، واژگان ایرانی را این گونه آسیب نزنیم. برای خوشایند دل تازیان و تازی پرستان، دو افسر پر از گوهر شاهوار، دو یاره یکی طوق و دو گوشوار. یاره یعنی دستبند یا گردنبند. ز گستردنی ها شتروار 60، ز زربفت پوشیدنی ها 3 دست. گستردنی یعنی قالی و گلیم و زیراندازهای گرانبهای دیگر. همه پیکرش سرخ کرده به زر، بر او بافته چند گونه گوهر. جامه های زربفت که نقش و نگارهای با زر سرخ بر زمینه زرین آنها دوختند. من این گونه جامه های بسیار گرانبها را در یک جشن عروسی در هند بر تن بسیاری از بانوان هندی دیدم. بسیار زیباست. ز سیمین و زرین شتربار 30، تبگ ها و از جامه پارسی. یک بار دیگر باز تبگ ها از جامه پارسی. یکی تخت زرین و کرسی 4، 3 پاپوش زرین زبرجد نگار. پرستنده 300 به زرین کلاه، ز خویشان نزدیک 100 نیکخواه. پرستنده یعنی پیشکار، خدمتکار. پرستار با جام زرین 200، تو گفتی به ایوان درون جای نیست. همی 100 تبگ مشک و 100 زرپران، همی رفت گلشهر با خواهران. زرپران همان است که امروزه میگوییم زعفران. البته هر دو گویش درست است، ولی درسترش زرپران است. به زرین کژاوه و دیبای چند، برفتند با خواسته خند خند. در برخی از نسخه ها آوردن به زرین اماری، به دیبا جلیل، برفتند با خواسته خیل خیل. اماری در زبان تازی همان کژاوه است. جلیل یعنی جل کوچک. دیبا جلیل یعنی روپوش کژاوه و تخت روان از پارچه ابریشمی. ببینید با این داده ها با ما چه کردند؟ کژاوه پارسی را برداشتند و به جایش اماری تازی گذاشتند. برخی دیگر کژاوه را به شیوه تازیگویان کجاوه گفتند، یعنی به جای ژ جیم آوردند و هنوزم چنین میکنند. چرا؟ چون عرب نمیتواند وات ژ را بر زبان بیاورد. پس ما ایرانیان هم باید کجاوه پارسی را به شیوه تازیگویان کجاوه بگوییم. من نمیدانم تا کجای تاریخ میخواهیم این ننگ را همچنان بر خود هموار داشته باشیم. تا کی میخواهیم زانوس‌های تازیان باشیم؟ واژه نازیبای جلیل را جا انداختند
تا به جای خند پارسی خیل تازی را بیاورد، تا همه ارزش‌های ایرانی را رنگ و بوی تازی بدهند. چرا؟ ما مسلمانیم، باید که سرسپرده عرب باشیم. راستی که من گاهی میشرمم از این همه بیشرمی. بیاورد بانو سراسر بکار، ز دینار با خویشتن 100,000. به نزد فرنگیس بردند چیز، زبانها پر از آفرین بود نیز. زمین را ببوسید گلشهر و گفت، گلشهر می رود به پیشگاه فرنگیس و در آنجا زمین را ببوسید و گفت که خورشید را گشته ناهید جفت. این سخن گلشهر سخنی را که پیشتر گفته بودم پشتیبانی می‌کند. در پشتیبانی از پیوند زناشویی سیاوش و فرنگیس، سیاوش را خورشید و فرنگیس را ناهید میگوید. و ما میدانیم که ناهید از دیدگاه نزدیکی دومین گویالی زمینسان نزدیک به خورشید است که در هر 225 روز یک بار به دور خورشید میچرخد. ناهید پس از ماه درخشانترین چگالی سپهری است که شباهنگام در آسمان دیده می شود. اروپایی ها آن را ونوس که نام ایزدبانوی دلدادگی است نام دادند و گلشهر گرامی مادر جریره، این نازنین بانو، هووی دخترش را با ناهید برابری می‌دهد. و این بسیار شگفت انگیز و شایان بیشترین ستایش است. چرا میگویم شایان بیشترین ستایش هاست؟ چون نگاه هم به آماج والای این مادر است و به آماج والای آن پدر پیران و همسرش گلشهر. ببینید چه میکنن این زن و شوهر. این پدر مادر برای بهزیوی پدر مادران دیگر، این آن ارزشی است که فردوسی به ما نشان میدهد. خجسته بر بوم پیوستگی، به آهستگی هم به شایستگی. خجسته بر بوم و پیوستگی یعنی فرخنده باد پیوند مهر و دوستی میان دو سرزمین ایران و توران. به آهستگی یعنی با سنگینی و گرانسنگی و فرهمندی و ارجمندی. و به شایستگی یعنی آنگونه که در خور و برازنده دو ملت بزرگ ایران و توران و سیاوش و فرنگیس است. اینجا بیشتر نگاه به دو مردم است، به دو گروه مردم، ایرانیان و تورانیان. از آن روی یعنی از آن سو پیران و افراسیاب ز بهر سیاوش همه پرشتاب. بدادند دختر به آیین خیش، چنان چون بود در خور دین و کیش. ببینید دین و کیش هر دو عروس و داماد یکیست. برابر دین و آیین و کیش این زناشویی انجام گرفت و این بسیار نکته شایان ژرفنگری است. دین و کیش هر دو عروس و داماد یکیست. هر دو به اهورامزدا خداوند جان و خرد، به ایزد مهر، به ایزد بانو اردویسار آناهیتا و دیگر ایزدان در یک دستگاه یزدان شناسی باور دارند. این دو گروه را نمیتوان از هم جدا شمرد، همان گونه که امروزه مردم افغانستان و تاجیکستان را نمیتوان از مردم ایران جدا کرد. آنچه که مایه جدایی است مرزهای سیاسی است، نه مرزبندی های فرهنگی و مردمی و خونی. به پیوستگی بر گوا ساختن، چوز این کار و پیمان بپرداختن. پیامی فرستاد پیران چو دود، به گلشهر تازی فرنگیس زود. شود تا رساند سوی شاهزاد، بگفت آن زمان با فرنگیس شاد. بباید هم امشب شدن نزد شاه، بیاراستن گاه او را به ما.
پیران در پیامی از همسر خود گلشهر میخواهد که هرچه زودتر خود را به فرنگیس برساند و از او بخواهد که همین امشب به خوابگاه سیاوش درآید و سراچه او را با فروغ خود روشنایی بخشد و بیاراید. همی گفت و زود بیاراستند، سر مشک بر گل بپیراستند. بیامد فرنگیس یا فریگیس، اگر در نسخه‌های گوناگون هر ریختی آمده باشد درست است. بیامد فریگیس یا فرنگیس چون ماه نو، به نزدیک آن تاجور شاه نو. فریگیس و شهزاد با یکدیگر نشستند و بودند چون ماه و خور. خور و ماه با هم چو پیوسته شد، خورشید و ماه، خورشید سیاوش، ماه فرنگیس. چو خور و ماه به هم چو پیوسته شد، دل هر دو بر یکدیگر بسته شد. سیاوش چو روی فرنگیس بدید، سراپای آن ماه چون بنگرید. به بالا چو سرو و رخی همچو ماه، فرو هشته در بر دو زلف سیاه. دو رخساره زیباش مانند ماه، دو چشمش ستاره به گاه پگاه. جا دارد که یک بار دیگر دستکاری نسخه نویسان کم دانش را با هم بنگریم. در برخی از نسخه ها، از آن میان نسخه ای که به کوشش دکتر سید محمد دبیر سیاقی ویراستاری شد، این رجع را چنین آوردند: دو رخساره زیباش همچون قمر، دو چشمش ستاره به وقت سحر. ببینید در یک رجع سه واژه تازی، قمر، وقت و سحر، این را برابر بگذارید با آنچه که فردوسی گفته است: دو رخساره زیباش مانند ماه، دو چشمش ستاره به گاه پگاه. ببینید دهان و لبش بود گوهر فشان، سخن گفتنش بود گوهر نشان. باز در نسخه ویراستاری شده دکتر دبیر سیاقی آمده است: دهانی پر از در، لبی چون عقیق، تو گفتی ورا زهره آمد رفیق. باز هم سه واژه عقیق، رفیق و زهره در یک رجع. این گونه است که یک فرهنگ را نابود میکنن، یک تمدن را ویران میکنن. زبان هر ملتی جام یا پیالی فرهنگ آن ملت است. هنگامی که شما واژگانش را این گونه آسیب بزنید، زبانش را این گونه آسیب بزنید، فرهنگش را و تمدنش را از بیخ و بن ویران میکنید. فرشته به خوی و چو عنبر به بوی، به دل مهربان و به جان مهرجوی. نبود اندرون نیز یک چیز زشت، تو گفتی مگر حور بود از بهشت. سیاوش چو خورشید و او ماه بود، خور و ماه با هم چه دلخواه بود. ببودند با یکدیگر شادمان، فزودی همی هر زمان مهرشان. به یک هفته مرغ و ماهی نخفت، نیامد سر یک تن اندر نهفت. زمین باغ گشت از کران تا کران، ز شادی و آواز رامشگران. بر این کار یک هفته بگذشت نیز، سپهبد بیاراست بسیار چیز. ز اسبان تازی و از گوسپند، ببخشید در اینجا سپهبد، آماج از سپهبد خود افراسیاب است. سپهبد بیاراست بسیار چیز، ز اسبان تازی و از گوسپند، هم از جوشن و خود و گرز و کمند. یک بار دیگر یادآوری میکنم که آماج از اسب تازی اسب عربی نیست، آنگونه که کوشیدن به ما بباورند. بهترین نژاد اسب در جهان همان اسب ایرانی است. آماج از اسب تازی، اسب تیزرو، اسب تیزدونده، اسب تیزتاز است، نه اسب عربی. ز دینار و از بدره های درم، ز پوشیدنی ها و از بیش و کم. از آن مرز تا پیش دریای چین،
همه نام بردند شهر و زمین. به فرسنگ 100 بود بالای او. بالای او یعنی درازای این کاروان پیشکشی ها. 100 فرسنگ. نشایست پیمود پهنای او. نوشتند فرمان بر پرنیان، همه پادشاهی بر رسم کیان. به کاخ سیاوش فرستاد شاه، ابا تخت زرین و زرین کلاه. از آن پس بیاراست ایوان سور. سور یعنی مهمانی. هر آن کس که رفتی ز نزدیک و دور، می و خوان و حالیگران یافتی، بخوردی و چندان که برتافتی. چندان که برتافتی یعنی هر اندازه که در توان داشتند، خوردند و نوشیدند. ببردی و رفتی سوی خان خویش، بودی شاد یک چند مهمان خویش. در بسته زندان ها برگشاد، از او شادمان بخت و او نیز شاد. آیین آزاد کردن زندانیان در چنین هنگامه هایی هنوز هم در بسیاری از سرزمین ها همچنان برجاست. به 8 بیامد سیاوش پگاه، ابا گرد پیران به نزدیک شاه. روز 8 سیاوش به همراه پیران می رود به پیشگاه پادشاه افراسیاب. به دستوری بازگشتن به کاخ، برفتند یک سر به کاخ فراخ. گرفتند هر دو بر او آفرین، که ای مهربان شهریار زمین. همیشه تو را جاودان باد روز، به شادی و بدخواه را پشت گوز. گوز در اینجا همان گوژ به چم خمیده پشت است. تنت تا جهان است پاینده باد، زمانه همیشه تو را بنده باد. به گیتی سراسر چو تو شاه نیست، ز تو بگذری در جهان راه نیست. از آن جایگه بازگشتند شاد، بسی از جهاندار کردند یاد. چون این نیز 1 سال گردان سپیر، همی گشت بیرنج باداد و میر. فرستاده آمد ز نزدیک شاه، به نزد سیاوش یکی نیکخواه. که پرسد تو را نامور شهریار، همی گوید ای مهتر نامدار. بود کت ز من دل بگیرد همی. 1 سال گذشته است، دیداری میان پدرزن و عروس رخ نداده است، میان پادشاه افراسیاب و سیاوش. پس هم دور بودن. پس از 1 سال پیامبری میفرستد با این پیام که بود کت ز من دل بگیرد همی، از این به نشستت پذیرد همی. دور نیست که از من دلگیر شده باشی. برای اینکه از من دلگیر نباشی، سرزمین های دیگری از سرزمین های زیر فرمان خود را به تو میبخشم. از ایدر تو را دادم تا به چین، یعنی از اینجا تا به چین همه از آن تو. یکی گرد برگرد و یکی گرد برگرد و بنگر زمین. برو بگرد گرد زمین، دور همه سرزمین های زیر فرمان من را بگرد و زمینی در خور فرمان روایی خود برای خود برگزین. به شهری که آرام و رای آیدد، همان آرزوها به جای آیدد. به شادی بباش و به نیکی بمان، ز خوبی مبرداز دل یک زمان. از اینجا تا مرز چین هر بخشی را که میپسندی برای خود برگزین و شهری و مانشگاهی همیشگی برای خود بساز، آنگونه که دوست می‌داری. در پساپشت این سخن 2 انگیزه پیداست. نخست اینکه مهری پدرانه به سیاوش دارد و میکوشد تا جایی که در توان دارد در شادونیدن سیاوش بکوشد. دیگر اینکه تهنشین سخنان پیشگویان هنوز مانند خاری جانش را می آسد و نگران است که مبادا روزی سیاوش از او سر بتابد، سر بپیچد و در برابرش بالا برافرازد. از این رو
میخواهد با این گونه داد و دهش ها از هر گونه دشمنی آینده سیاوش با خود جلو گیرد. سیاوش ز گفتار او گشت شاد، بزد نای و کوس و بنه برنهاد. بنه برنهادن یعنی ساز و برگ زندگی و خار و بار را بار کردن. میرود سپاه و زراد و نگین و کلاه، ببردند زین گونه با او به راه. زراد را گفته بودم که همان جنگ افزار است. فراوان کژاوه بیاراستند، پس پرده خوبان بپیراستند. فرنگیس را در کژاوه نشاند، بنه برنهاد و سپه را براند. از او باز نگسست پیران گرد، لگام با لگام سیاوش سپرد. باز نگسست یعنی جدا نشد. به شادی برفتند سوی ختن، همه نامداران شدند انجمن. ختن نام سرزمینی است در ترکستان خاوری. در گذشته یکی از کلان شهرها در راه ابریشم بود. امروزه بیشینی مردم آن سرزمین از ترک تباران ایغور هستند و به ایغوری سخن میگویند. در روزگار فرمانروایی افراسیاب بیشینی مردم ختن ایرانی تبار بودند و به زبان ختنی سخن میگفتند. زبان ختنی با زبانهای سغدی و خوارزمی نزدیکی بسیار داشت. این زبان تا سده 11 هنوز زنده بود و سرانجام جای خود را به ترکی باستان سپرد. که پیران سالار از آن شهر بود. خود پیران از مردم همین ختن. که پیران سالار از آن شهر بود که از بدگمانیش بی بهر. همی بود 1 ماه مهمان اوی، بدان سر چنین بود پیمان اوی. ز خوردن نیاسود 1 روز شاه، گهی رود و می گاه نخچیرگاه. اینها نشانه های بهروزگاری و شادزیوی سیاوش است در توران زمین. هیچ نشانی از غم و اندوه در زندگی این جوان ایرانی در سرزمین توران نیست. همه چیز به نیکی است. سر ماه برخاست آوای کوس، بدانگه که خیزد خروش خروس. بیامد سوی پادشاهی خیش، سپاه از پس پشت و پیران ز پیش. پادشاهی خیش یعنی فرمانرو خیش، یعنی اینجا فرمانروای این سرزمین ختن خود پیران است. بدون مرز و بوم اندر آگه شدند، بزرگان به راه شهنشه شدند. به کام دل از جای برخاستند، جهانی به آیین بپیراستند یا بیاراستند. هر دو واژه درست است. به کام دل یعنی به خواست خود، نه در زیر فشار از بالا. بزرگان آن سرزمین همین که شنیدند و دانستند که سیاوش همراه با پیران و سپاهیان خود به سرزمین آنها نزدیک می شود، همگی شادمانه به پیشباز آمدند. از آن پادشاهی خروشی بخواست، یعنی از آن سرزمین خروشی بخواست، که گفتی زمین گشت با چرخ راست. شور و شادمانی آنچنان همگان را فرا گرفت که انگاری زمین سر به آسمان سایید. ز بس قلقل و نالی کرنای، تو گفتی بجنبد همی دل ز جای. به جایی رسیدند کآباد بود، یکی خوب فرخنده بنیاد بود. به یک سوش دریا و یک سوی کوه، به یک سوی نخچیر گشته گروه. هوا خوشگوار و زمین خوب رنگ، ز دیبه زمینش چو پشت پلنگ. دیبه یا دیبا همان پارچه ابریشمی است. در اینجا گواژ یا کنایه از سبزه است. چو پشت پلنگ یعنی گل دارای خال گلهای رنگارنگ بر گستره سبززار. ببینید چه زیباست. زمین را به زیبایی پشت پلنگ آراسته بود یا رنگامیزی کرد.
درختان بسیار و آب روان، همی شد دل سال خورده جوان. یک بار دیگر: درختان بسیار و آب روان، همی شد دل سال خورده جوان. سیاوش به پیران سخن برگشاد، که اینت برا بوم فرخ نهاد. اینت یا اینت هر دو گویش درست است، یعنی شگفت‌انگیز، شایان آفرینگویی. به به. بسازم منی در یکی خوب جای، که باشد به شادی مرا دلگشای. برارم یکی شارستان فراخ، بدو اندرون باغ و ایوان و کاخ. نشستنگهی برفرازم به ما، چنان چون بود در خور تاج و گاه. ساختن و بالاندن و آراستن جهان از بایسته ترین فروزه های فرهنگ ایران شهری و بایسته ترین خویشکاری آدمی است. یاد دارید که در وندیداد خواندیم که اهورامزدا به جمشید گفت: جمشید، بیا دینگذار من در جهان باش. به جمشید گفت: نمیپذیرم، من برای دینگذاری آفریده نشدم و نمیخواهم دینگذار تو باشم. اهورامزدا گفت: بسیار خوب، پس بیا جهان مرا بگستر، بیا جهان مرا ببادان. و جمشید گفت: آری، این کار من است. من جهان تو را ببادانم، من جهان تو را بگسترم. در شهریاری من نه باد سرد باشد نه باد گرم، نه پیری و نه مرگ، نه بیماری. در اینجا سیاوش جوان همان راه جمشید و آیین شهریاری ایران را پیش گرفته و به پیران میگوید: بسازم منی در یکی خوب جای، که باشد به شادی مرا دلگشای. برارم یکی شارستان فراخ، یک شهرستان بزرگ، یک شهر بزرگ در اینجا پدید خواهم آورد. بدو اندرون باغ و ایوان و کاخ. نشستنگهی برفرازم به ما، چنان چون بود در خور تاج و گاه. بدو گفت پیران که ای نیک رای، بدان رو که اندیشه آید به جای. آنچه را که در اندیشه داری همان را به کردار تر، همان کاری را به فرجام رسان که میپسندی. چو فرمان دهی من بران سان که خواست، برارم یکی جای تا ماه راست. نخواهم که باشد مرا بوم و گنج، زمان و زمین از تو دارم سپنج. سپنج گواژ خانه و مانشگاه و زیستگاه هست. واژه گواژ را هم من به جای کنایه به کار میبرم. کنایه از سپنج، کنایه از خانه و مانشگاه و زیستگاه هست. در اینجا به شم سپرده و سپردگانی یا امانت است. سیاوش به پیران میگوید: هر چرا که دارم از منش والای تو دارم. عرض میگذارد پیران، نمک میشناسد. یکی شهر سازم بدین جای من، که خیره بماند از آن انجمن. کار پادشاه سازندگی است. این فرهنگی ایران شهری است، ساختن، باناندن جهان. یکی شهر سازم بدین جای من، که خیره بماند از آن انجمن. انجمن یعنی همه ملت، همه مردم، همه بزرگان خیره بمانند از شهری که من خواهم ساخت. در این ناکجا آباد، در این سرزمینی که هیچ نیست جز گل و گیاه و کوه و دریا، سرزمین بسیار زیبا ولی بدون هیچ آبادانی، من اینجا شهری خواهم ساخت که خیره بماند از آن انجمن. سیاوش فرو ماند و پیران به جای، بدان بوم فرخنده دلگشای. خب از آنجایی که از اینجا به بعد داستان دگرگونه می شود، من از افشین گرامی پروانه می خواهم که سخن رو ببندیم، چون اگر جستار دیگر را بیاغازیم نیمه تمام خواهد ماند. به این رو من نمیپسندم. اگر پروانه بده سخنی هست گفتگویی داشته باشیم، وگرنه ببندیم سخن رو. با همینجا که
سیاوش آن سرزمین را بسیار میپسندد و میخواهد که در آنجا شهری برای خود بسازد. بله باشه پدرم، سپاسگزارم و طبق معمول لذت بردیم، استفاده کردیم و تا ایداری بعد. بدرود. سپاس بیکران. بدرود. سپاس. بدرود.